سلام به یوتیوب پلاسی های عزیز، امروز هم با یک خبر داغ و جنجالی دیگه در خدمت شما هستیم. مهناز افشار هم در زندگی شخصیش بالا و پایین زیاد داشت. او خرداد 93 با یاسین رامین معاون مطبوعاتی دولت احمدی نژاد ازدواج کرد و برای خطبه عقد هم پیش سید محمد خاتمی رفتند. مهناز و یاسین خیلی زود بچه دار شدند و فرزند آنها در اردیبهشت 94 به دنیا آمد و اسمش هم شد لیانا. اوضاع اوکی بود، مهناز فیلم بازی میکرد و یاسین هم تجارت میکرد و پول روی پول میگذاشت و از دور انگار مهناز و یاسین خوشبخت‌ترین زوج روی زمین بودند. آنها با هم به سینما میرفتند و از دور همیهای خانوادگیشان فیلم و عکس منتشر میکردند. به یک بار اما انگار به زندگی مهناز و یاسین طوفان زد. یاسین متهم شد به کلاهبرداری و اخلال از نظام اقتصادی و به زندان افتاد. مهناز افشار همان ماجرای جنجالی روحانی آملی و جریان فتوای جهاد نکاح برایش پیش آمد و شاکی خصوصی پیدا کرد. هرچند این پرونده سرانجام با وساطت خیلی ختم به خیر شد، اما این ماجراها و فشار زیادی که فضای مجازی به مهناز می آورد باعث شد خانم بازیگر بار سفر ببندد و راهی اروپا شود. مهناز بعد از اینکه به آلمان مهاجرت کرد، با انتشار استوری در صفحه اینستاگرامش با اعلام جدایی از یاسین رامین نوشت: هر آدمی ضعیف یا قوی یک وجودی داره، ولی وقتی تصمیم میگیری یک مادر مجرد باشی باید دو تا وجود داشته باشی و اونا رو برای خودت و فرزندت قوی تر هم بکنی. اما چندی پیش عکسی از یاسین و مهناز دوشادوش همدیگر در یکی از خیابانهای آلمان منتشر شد و این شایعه را مطرح کرد که مهناز و یاسین دوباره میخواهن با هم ازدواج کنن. البته هیچ کدام یک از این دو نفر به این موضوع واکنشی نشان ندادند. حال هم یاسین رامین عکسی سه نفره از خودش، مهناز و دخترشان لیانا منتشر کرد و نوشت: باد و باران، سرما و طوفان، زمستان در بهار یا بهار در زمستان، همه می آیند و می روند. همه گذراست، همهش می گذرد و فقط خاطرات به جا می مانند. خاطراتی که مرور لحظات تلخ کامی و شیرین کامی ما هستند. وقتی تبدیل به خاطره می شوند، در تلخ ترین هاشون هم می شه نکات مثبت زیادی پیدا کرد. و اما در بین همه اینها یک چیزهایی هست که همیشه و در هر حالتی دلگرمی و امید به آینده و انگیزه برای تلاش مضاعف و استقامت در برابر سختی ها رو پرورش میده. از پست یاسین شاید نشه خیلی به این نتیجه رسید که دوباره قراره اونها در کنار هم زندگی کنن، اما هشتگ خانواده که در انتهای پست آمده و همچنین کامنت لیلی خانوم خواهرزاده مهناز افشار این فرضیه رو تقویت می‌کند که مهناز و یاسین می‌خواهند دوباره در کنار هم و زیر یک سقف زندگی کنند. حالا که این سقف در ایران باشد یا اروپا جای سوال دارد. ممنون که تا آخر این ویدیو همراه ما بودین. اگر این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایکش کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. اگر هم کانال ما رو سابسکرایب ندارید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش هم فعال کنید. منتظر ویدیوهای بعدی ما از کانال یوتیوب پلاس باشید.